ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان ارجمند یاد دارند که در گفتار پیشین ما به جای رسیدیم که کیخسرو از گنگدیش سوی سیاوشگرد بازگشت. در گنگ او را گیو، در مکران اشکش، در نزدیکی چین رستم زال استقبال کردند. سپس کیخسرو از توران به ایران زمین به دیدار نیای خود کاووس رسید. کاووس کی از دیدار نبیره خود خسرو شاد شد. بر سر او یاقوت و زر ریخت و یک هفته از ایوان کاووس کی موج می برخاست. در میان چنان بود که افراسیاب بی خورد و خواب هر جای می گشت، جایگاهی می جست که از جهان ایمن و تندرست باشد. ناگاه سر کوه غاری دید و چندی از کرده ها پشیمان آنجا بماند. نیک مرد یزدان پرستی با نام هوم از تخمه فریدون کوه را پرستشگاه خوانده بود. روزی به سوی کوه بهری پرستیدنی دادگر می رفت که از غار ناله شنید به ترکی. آواز افراسیاب را شناخت و به در غار شتافت. هوم و افراسیاب به هم آویختند. هوم او را بر زمین افکند و بازویش را ببست. افراسیاب با دستان بسته زار می نالید. بر دل هوم رحم آمد و کمند را سوس کرد. افراسیاب رها شد و به دریا فرو رفت. چنان بود که گودرز با گیو از این راه می گذشتند. دیدند هوم در لب آب مستمند نشسته است. از او صورت حال پرسیدند. هوم از غار گرفتن افراسیاب و چطور رها کردنش را حکایت کرد. اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان بیرنگ کوهدامنی، گلنسا زمانی، بنده، ساربان و نظام قاسم. آمدن کاووس و خسرو نزدیک هوم. پراندیشه شد شهریار جهان، بیامد به نزدیک هوم آن زمان. چو هوم آن سر و تاج شاهان بدید، بر ایشان بداد آفرین گسترید. همان شهریاران بدو آفرین همی خواندند از جهان آفرین. چنین گفت با هوم کاووس شاه، به یزدان سپاس و بدویم پناه. که دیدم رخ مرد یزدان پرست، توانا و با دانش و زور دست. چنان داد پاسخ پرستنده هوم، که آباد بادا بداد تو بوم. بدین شاه نو روز فرخنده باد،
دل بدسگالان تو کنده باد. پرستنده بودم بدین کوهسار، که بگذشت بر گنگدژ شهریار. همی خواستم تا جهان آفرین، بدو دارد آباد روی زمین. چو باز آمد و شاد و خندان شدم، نیایش کنان پیش یزدان شدم. سروش خجسته شب ناگهان، بکرد آشکارا به من برنهان. از آن غار بیبون برآمد خروش، شنیدم نهادم با آواز گوش. کسی زار بگریست بر تخت عاج، چو بر کشور و لشکر و گاه و تاج. ز تیغ آمدم سوی آن غار تنگ، کمندی که زنار دارم به چنگ. بدیدم سر و گوش افراسیاب، در او ساخته جای آرام و خواب. به بند کمندش ببستم چو سنگ، کشیدمش بیچاره از غار تنگ. یکی زار بگریز آن بند سخت، بزاری به من گفت ای نیک بخت. مرین بند را سست گردان ز تاب، چو کردم ز دستم فرو شد به آب. به آب اندر است و کنون ناپدید، پی او ز گیتی بباید برید. گر او را ز سر باز گیرد سپهر، بجنبد به گرسیوزش خون ز مهر. چو فرمان دهد شهریار بلند، برادرش را پای کرده به بند. بیارند و بر گردنش چرم گاو، بدوزند تا گم کند توش و تاو. چو آواز او یابد افراسیاب، همانگه برآید ز دریای آب. بفرمود تا روزبانان در، برفتند با تیغ و گیلی سپر. ببردند گرسیوز شوم را، که آشوب از او بود بر و بوم را. به دژخیم فرمود تا برکشید، ز رخ پرده شرم را بردرید. بکردند در گردنش چرم گاو، چنان چون نماندش به تن زور و تاو. بر او پوست بدرید و زنهار خواست، جهان آفرین را همی یار خواست. چو بشنید آوازش افراسیاب، همانگه برآمد ز دریای آب. به دستش همی کرد و پای آشنا، بیامد به جایی که بود پایگاه. ز خشکی چو بانگ برادر شنید، بدو بدتر آمد ز مرگ آنچه دید. چو گرسیوز او را بدید اندر آب، دو دیده پر از خون و دل پر شتاب. فغان کرد کای شهریار جهان، سر نامداران و تاج مهان. کجاتان همه رسم و آیین و راه، کجاتان سر و تاج و گنج و سپاه. کجاتان همه دانش و زور دست، کجاتان بزرگان خسرو پرست. کجات آن برزمندرون فر و نام، کجاتان به بزمندرون کام و جام. که اکنون به دریا نیاز آمده، چونین اختر بد فراز آمده. چو بشنید بگریست افراسیاب، همی ریخت خونین سرشک اندر آب. چونین داد پاسخ که گرد جهان، بگشتم بسی آشکار و نهان. کز این بخشش بد مگر بگذرم، ز بد بدتر آید همی بر سرم. مرا زندگانی کنون خوار گشت، روانم ز تو پر ز تیمار گشت. نبیر فریدون و پور پشنگ، برآویخت زینسان به دام نهنگ. گرفتار شدن افراسیاب بار دوم
و کشته شدن او و گرسیوس. زبان دو مهتر پر از گفت و گوی، روان پرستنده پر جستجوی. ز راه جزیره در آمد یکی، چو دیدش مرو را ز دور اندکی. گشاد آن کیانی کمند از میان، دوتایی بیامد چو شیر ژیان. بینداخت آن تاب داده کمند، سر شهریار اندر آمد به بند. به خواری ز دریا کشیدش به دشت، همه زندگانی بر او خوار گشت. به خشکی کشیدش ز دریای آب، بشد دانش و هوش از افراسیاب. چو یزدان پرستنده او را بدید، چنان ناله زار او بشنوید. گرفته ورا مرد دین پا و دست، به خواری ز دریا کشید و ببست. سپردش به شاهان و خود بازگشت، تو گفتی که با باد انباز گشت. بیامد جهاندار با تیغ تیز، سری پر ز کینه دلی پر ستیز. چنین گفت بی دانش افراسیاب، که این روز خود دیده بودم به خواب. سپهر از بر من فراوان کشید، کنون پرده رازها بردرید. به آواز گفت ای بد کینه جوی، چرا کشت خواهی نیا را بگوی. چنین داد پاسخ که ای بدکنش، سزاوار بیغاره و سرزنش. ز خون برادرت گویم نخست، که هرگز بدی مهان را نجست. دگر نوذران نامور شهریار، که از تخم ایرج بدو یادگار. زدی گردنش را به شمشیر تیز، برانگیختی از جهان رستخیز. سه دیگر سیاوش که چون او سوار، نبیند کسی از جهان یادگار. بریدی سرش چون سر گوسفند، همی برگذشتی ز چرخ بلند. تو باب مرا از چه کردی تباه، چنین روز بد را نکردی نگاه. به کردار بد تیز بشتافتی، مکافات بد را بدی یافتی. بدو گفت شاها ببود آنچه بود، کنون داستانها بباید شنود. بمان تا مگر مادرت را رخان، ببینم پس این داستانها بخوان. بدو گفت که از خواهش مادرم، نگر تا چه بد ساختی بر سرم. پدر بی گنه بود و من در نهان، چه رفت از گزنده تو اندر جهان. سر شهریاری بریدی که تاج، برو زار و گریان شد و تخت عاج. کنون روز بادافره ایزدی است، مکافات بد را ز یزدان بدی است. به شمشیر هندی بزد گردنش، به خاک اندر افکند نازک تنش. ز خون لعل شد ریش و موی سپید، برادرش گشت از جهان ناامید. تهی ماند از او تخت شاهنشهی، سر آمد
همه روزگار بهی. ز کردار بد بر تنش بد رسید، مجو ای پسر بند بد را کلید. چو جویی بدانی که از کار بد، به فرجام بر بد کنش بد رسد. سپهبد که با فر یزدان بود، همه خشم او بند و زندان بود. چو خونریز گردد بماند نژند، مکافات یابد ز چرخ بلند. چنین گفت موبد به بهرام تیز، که خون سر بیگناهان مریز. چو خواهی که تاجت بماند به جای، مبادی جز آهسته و پاک رای. نگه کن که تا تاج با سر چه گفت، که با مغزت ای سر خرد باد جفت. به گرسیوز آمد ز کار نیا، دو رخ زرد و یک دل پر از کیمیا. کشیدندش از پیش دژخیم خوار، به بند گران و به بد روزگار. ابا روزبانان و مردم کشان، چنان چون بود مردم بدنشان. چو در پیش کیخسرو آمد به درد، ببارید خون بر رخ لاجورد. شهنشاه ایران زبان برگشاد، وزان تشت و خنجر همی کرد یاد. ز تور فریدون و سلم سترگ، و ایرج که بد نامدار بزرگ. به دژخیم فرمود تا تیغ تیز، کشید و بیامد دلی پرستیز. میان سپهبد به دو نیم کرد، سپه را همی دل پر از بیم کرد. به هم برفکندندشان کوه کوه، ز هر سو به دور ایستاده گروه. باز آمدن کاووس و خسرو و پارس. ز یزدان چو شاه آرزوها بیافت، ز دریا سوی خوان آذر شتافت. بسی زر بر آتش برافشاندند، به زمزم بسی آفرین خواندند. ببودند یک روز و یک شب به پای، به پیش جهان داوری رهنمای. چو گنجور کیخسرو آمد ز رسپ، ببخشید گنجی به آذرگشسپ. بر آن موبدان خلعت افکند نیز، درم داد و دینار و بسیار چیز. به شهر اندرون هر که درویش بود، وگر خوردش از کوشش خویش بود. بر آن نیز گنجی پراکنده کرد، جهانی به داد و دهش زنده کرد. و آن پس به تختی کیی برنشست، دری بار بگشاد و لب را ببست. نبشتند نامه به هر کشوری، به هر نامداری و هر مهتری. ز خاور بشد نامه تا باختر، به هر جا که بود مهتری نامور. که روی زمین از بدی اژدها، به شمشیر کیخسرو آمد رها. به نیروی یزدان پیروزگر، نیاسود و نگشاد هرگز کمر. روان سیاوش بدو زنده گشت، همه روی گیتی ورا بنده گشت. همه چیز بخشید درویش را، پرستنده و مردم خیش را. و از آن پس چنین گفت شاه جهان، که ای نامداران فرخ میهان. زن و کودک از شهر
بیرون برید، خورش ها و رامش به هامون برید. بپردخت از آن سر بر رامش نهاد، برفتند گردان خسرو نژاد. هر آن کس که بود و ز تخم زراسپ، بیامد به ایوان آذر گشاسپ. 40 روز با شاه کاووسی کی، همی بود با رامش و رود و می. چو رخشنده شد بر فلک ماه نو، چو زر افسری بر سری شاه نو. بزرگان سوی پارس کردند روی، برآسوده از رزم و از گفت و گوی. به هر شهر کاندر شدندی به راه، شدی انجمن مرد بر پیشگاه. کشادی سری بدرها شهریار، توانگر شدی مردی پرهیزگار. مردن کیکاووس. چو با ایمنی گشت کاووس جفت، همه راز دل پیش یزدان بگفت. چنین گفت کی برتر از روزگار، تو باشی به هر نیکی آموزگار. ز تو یافتم فر و اورنگ و بخت، بزرگی و گردی و دیهیم و تخت. نکردی کسی را چو من بهره‌مند، ز گنج و ز تخت و ز نامی بلند. ز تو خواستم تا یک نامور، به کین سیاوش ببندد کمر. نبیره بدیدم جهان بین خویش، کجا کین من کرد چون کین خویش. جهانجوی با فر و برز و خرد، ز شاهان گیتی همه بگذرد. چو سالم 50 بر سر گذشت، سری موی مشکین چو کافور گشت. همان سرو نازنده شد چون کمان، ندارم گران گر سرآید زمان. بسی بر نیامد بر این روزگار، کزو نام ماند از جهان یادگار. جهاندار کیخسرو آمد ز گاه، نشست از بری تیره خاکی سیاه. از ایرانیان هر که بود نامجوی، پیاده برفتند بی رنگ و بوی. همه جامه هاشان کبود و سیاه، 2 هفته ببودند با سوگ شاه. ز بهر ستودانش کاخی بلند، بکردند بالای او 10 کمند. ببردند پس پایکاران شاه، دبیقه و دیبای رومی سیاه. برو ریخته عود و کافور و مشک، تنش را بدو در ببستند خشک. نهادند زیر اندرش تخت عاج، به سر بر ز مشک و ز کافور تاج. چو برگشت کیخسرو از پیش تخت، دری خوابگه را ببستند سخت. کسی نیز کاووس کی را ندید، ز کین و ز آوردگاه آرمید. چنین است رسم سرای سپنج، نمانی درو جاودانی برنج. نه دانا گذر یابد از چنگ مرگ، نه جنگاوران زیر خفتان و ترگ. اگر شاه باشیم و گر زاردیشت، نهالین ز خاک است و بالین ز خیشت.
به شادی نشین و همه کام جوی، اگر کام دل یافتی نام جوی. چنان دان که گیتی تو را دشمن است، زمین بستر و گور پیراهن است. 40 روز سوگین یاد داشت شاه، ز شادی شده دور و از تاجگاه. به 41 روز بر تخت عاج، به سر برنهاد آن دل افروز تاج. سپاه انجمن شد به درگاه شاه، ردان و بزرگان زرین کلاه. به شادی برو آفرین خواندند، بر آن تاج بر گوهر افشاندند. یکی سور بود در جهان سر به سر، که بر تخت بنشست پیروزگر. بر آن گونه تا سالیان گشت 60، جهان شد همه شاه را زیر دست. رها کردن کیخسرو جهان را از بند و دادن پادشاهی توران او را. بفرمود تا جهن افراسیاب، بیارند در پیش با جاه و آب. برفتند فرمانبران پیش اوی، به نزدیک جهن آوریدند روی. چو دیدند مر جهن را پای بند، شکستند آن بند را بگزند. ببردند پس مرد را پیش شاه، بیامد بدان نامور پیشگاه. چو چشمش برآمد بر آن شهریار، زمین را ببوسید بیچاره وار. چو نزدیک آن شاه نیکان رسید، ز دل موج خونش به مژگان رسید. همه بود گریان بر شه به پای، یکی نامور بود فرخنده رای. چو خسرو بدان گونه مهرش بدید، یکی باد سرد از جگر برکشید. ز خون که بود بهره مادری، بجوشید و شد چهره اش آذری. وزان پس فرو ریخت بر چهره آب، بسی یاد کرد از رد افراسیاب. که گر او نشستی به خون دست پیش، نگه داشتی دین و آیین و کش. نکردی به خون سرخ ریشی سپید، نگشتی ز بوم و ز بر ناامید. منش بودم پیش فرزندوار، نخواندم من او را مگر شهریار. ولیکن چنین است بد روزگار، کزو برگ زهر است و بار است مار. چو جهن این شنید از لب شهریار، به جان ایمنی یافت از روزگار. بسی آفرینی بزرگان بگفت، بدان کش برون آورید از نهفت. که جاوید بادی تو با تاج و تخت، همیشه به هر جای فیروز بخت. مهان جهان پیش تو بنده اند، بدان بندگی سرفرازنده اند. من اکنون رهی سرای تویم، به هر جا که باشم برای تویم. زمین جز به فرمان تو نسپرم، وزان چم تو فرمان دهی نگذرم.
چو این گفت او شاه بر پای خاست، نشاندش بران تخت بر دستی راست. بگفتش که چونی در این روزگار، که دیدی همه پند آموزگار. برآسای اکنون و برخور ز بخت، تو را داد خواهم یک تاج و تخت. همان کشوری تور دادم به تو، کزان تخمه تور شادم به تو. نبری پشنگی فریدون نژاد، نباید که پیچی تو سر را زداد. مرا با تو مهر است و پیوندی خون، نباید که آیی ز پندم برون. بباید که گیری تو گیتی به هیچ، ز دانش رهی داد را سر مپیچ. وگر زان که از داد پیچی تو سر، سرت را ببرم بسان پدر. پدرت از بدی کرد گیتی رها، به دوزخ شدن در دم اژدها. چو دیوان بدی راه و آیین گرفت، ز یزدان برید و کمی دین گرفت. سیاوخش را بیگنه چون بکشت، به چاره من آوردم او را به مشت. به مردی و از راه آیین خویش، بجستم از او من همه کین خویش. سرش را بریدم بسان چکاو، بغلطید در خاک بی توش و تاو. به خون سرخ شد ریش و موی سپید، به ناچار گشت از جهان ناامید. نبگریست بر وی کسی هیچ زار، بدان کش بدی بود آیین و کار. ز ضحاک و تور از ستمکارگان، بگویم که بودند خونخوارگان. که ضحاک کشت است جم را به کین، دیگر تور کشت رجی پاک دین. به یزدان نگر تا ز دست دو شاه، بر ایشان چه آورد در رزمگاه. فریدون فکندان کمندی یلی، به نیروی یزدان و از پردلی. گرفتان ستمگاره ضحاک را، ز تخت اندر آورد ناپاک را. ببرد و فکندش به چاه اندرون، نهادش یک کوه بر سر نگون. برستند مردم ز آزار اوی، سر آمد همه جنگ و پیکار اوی. دیگر بین منوچهر آن دادگر، که بست از پی کین ایرج کمر. ز ایران برفت و بشد تا به چین، دلش پر ز باد و سرش پر ز کین. به نیروی یزدان پیروزگر، ز تور ستمگر جدا کرد سر. چنین است فرمان یزدان و راه، که هر کس که برد سری بیگناه. سرش را ببرند بی ترس و باک، سپارند ناپاک دل را به خاک. نگر تا نباشی تو زینها و بس، که کس را ندیدند فریاد رس. به پاسخ برآراست جهان زمان، که ای دادگر شهریار جهان. به فرمان تو من ببندم کمر، نهم پیش تختی تو بر خاک سر. هم از بندگان تو من کهترم، نه با تخت و تاج و نه با افسرم. به توران زمین گر فرستی مرا، نیایش کنم پیش یزدان تو را. یک آرزو دارد اکنون رهی، بدین نامور پیشگاهی مهی. که پوشیده رویان و فرزند من،
همان خواهران را و پیوند من ببخشی به من تا به توران برم. چنین آرزو را اگر در خورم. به گنجور گفت آن زمان شهریار که رو خلعت و تاج شاهانه آر. بیاورد گنجور تاجی کیان ابا خلعت و باره مهتران. بفرمود تا تاج بر سر نهاد برست از گزند و شد از شاه شاد. همان خواهران را و پیوند اوی که بودند هر یک از او چاره جوی. فرستادشان شهریاری جهان به نزدیک جهان آن زمان شادمان. سزاوار هر یک بسی خواسته ابا خلعت و تاج آراسته. فرستاده گفتا روید این زمان ابا جهان خورم سوی خانمان. همان گه بفرمود تا شد دبیر نوشتش یک نامه بر حریر. به نزدیک گستهم نوذر که اوی بیاید به ایران پر از آبروی. سپارد به جهان زمین را تمام نسازد درنگ و نگیرد مقام. به شبگیر هنگام بانگ خروس ز درگاه جهان آمد آواز کوس. نشست از بری اسپ و شد سوی تور همه راه با شادمانی و سور. چون نزدیکی شهر توران رسید فرستاده نیک پی برگزید. بگفتش که نزدیک گستهم پوی همه کار ما پیش او بازگوی. فرستاده چون گفت شاهش شنید به کردار باد دمان ره برید. چون نزدیک گستهم شد نیک خواه بگفتش که جهان آمد از سوی شاه. چو گستهم از آن کار آگاه شد پذیره بر جهان در راه شد. همه شهر توران بیاراستند می و رود و رامشگران خواستند. چو جهان اندر آمد سوی شهر خویش به آیین شاهان که بودند پیش. به هر جای دیبا در آویختند همه کوی و برزن درم ریختند. نشست از بری گاه افراسیاب همه خفته را سر برآمد ز خواب. 2 هفته ابا گستهم بود شاد بدو خلعت و چیز بسیار داد. وزان پس دری گنج ها باز کرد فرستادنی گستهم ساز کرد. سپردان همه را به گستهم و گفت که ای گردی با دانش و هوش جفت. ببر این همه هدیه ها پیش شاه بگویش ز دادار گیتی پناه. تو شاهی و ما بندگانی توییم به هر جا پرستندگانی توییم. بزین اندر آمد شهی نوذری به آیین شاهان به نیک اختری. ز توران سوی شهر ایران کشید به نزدیک شاهی دلیران کشید. گوان چون از او آگهی یافتند پذیره شدن زود بشتافتند. بشد توس با پهلوانان برش چو دیدند گردان سر و افسرش. فرود آمد آنگه بشد پیش توس کنارش گرفت و برش داد بوس. چو گستهم در شهر شد با مهان به نزدیک درگاه شاه جهان. ابا پهلوانان به درگه رسید
پیاده شد و پیش درگه دوید. چو چشمش برآمد بر آن روی شاه، زمین را ببوسید در پیشگاه. چو دیدش ورا شاه با کام و ناز، به بر در گرفتش زمانی دراز. پس آنگه نشاندش بر آن گاه شاه، بپرسیدش از جهن و توران سپاه. به پاسخ بگفتش که ای شهریار، ز جهنت درود و فراوان نثار. جز از یاد تو نیست او یک زمان، به فرمان دارد کمر بر میان. همانگه به سالار گفت ای جوان، بپیمای جام و بیارای خوان. چو از خوردن خوان بپرداختند، می و رود و رامشگران ساختند. همه شب ببودند با نای و رود، همه داد هر کس به خسرو درود. چو خورشید بنمود زرینه چهر، جهان را بشست از سیاهی به مهر. بیاورد گستهم آن خواسته، که جهنش فرستاد آراسته. به نزدیک شاه جهان آورید، که خسرو مران را همه بنگرید. ببخشید جمله به ایرانیان، نشست از بری گاه شاه جهان. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی.